داخل این ویدیو قراره صدای اگزوز یه موتور 1000 سی سی رو از این دوچرخه بکشیم. و خب همه ما حداقل یک بار تو طول زندگیمون سعی کردیم که با یه دونه آب معدنی از دوچرخه‌مون صدای کاوازاکی بکشیم بیرون. اینجا چند تا آیتم داریم که تو خونه همه ایرانی‌ها پیدا میشه و قراره ببینیم کدوم از این آیتم‌ها صدای بیشتری رو برای ما تولید میکنن. اگه این ویدیو 10,000 تا لایک بخوره روی این دوچرخه اگزوز کاوازاکی می‌بندیم. خب بچه‌ها بخوایم از اولین آیتم شروع بکنیم، یه دونه دوغه. و آره خواستم یه آیتم ساده باشه، یه آیتمی که به ذهن هر کسی نمیرسه و کلا به ذهن من میرسه. یه دونه دوغه کلا این آیتممون. شاید باورتون نشه ولی قراره با یه دونه دوغ که اولین آیتممونه سعی بکنیم که از دوچرخه‌مون صدای کاوازاکی در بیاریم با این دوغه. آره دقیقاً همین دوغ. نکته بعد داستان اینه که من یادم رفت دوچرخه رو از تو پارکینگ بیارم. نمیدونم به سختی باید اینا رو اینجا بیارم. بیا بیرون. بیا بیرون. بیا بیرون. تو میتونی. یه دوچرخه یا خدا. بیا. تو میتونی. بیا بیرون. آره خلاصه داشتم میگفتم این دوغشی داریم و قراره که بیایم کجا؟ بیایم اینجا و احتمالاً بذاریمش اینجا. خیلی لاکچری تره چون صدای بیشتری رو تولید میکنه، ولی خب میتونیم اینجا هم ببندیمش دیگه. ببین اینجا ببندیم هیچ معنی رو نمیده اسم میکنم، یعنی بذاریمش اینجا بهتره، ولی اینجا هم بد نیست. نمیدونم به نظر شما اینجا ببندیم خوبه یا اینجا ببندیم خوبه؟ همین الان داخل کامنت ها بگید که کدوم بهتره، ولی من باز حس میکنم که اینجا ببندیم بهتره. مگر میشود این همه دانش، این همه علم، این همه تقوا میشه یا نه؟ ببین من یکم با خودم بالا پایین کردم، فهمیدم که ما اینجا وصلش بکنیم باز به هر حالتی منطقی تره. اصلا نمیتونه منطقی نباشه، باید منطقی باشه. ولی آره اینجا در کل خیلی بهتره. برو تو لعنتی. بچه‌ها اینم اگه نمیدونید یه سریا پرسیدید که این چراغ‌هایی هم چسبش فکر کنم به مشکل خورده، دسته خراب شده، ولی خیلیتون پرسیدید که این چراغ عقب هوندای چرا کار نمیکنه، چرا این چراغ عقب اصلا کارکن نیست. بچه‌ها این چراغ عقبه من روشنش نمیکنم تو ویدیو چون باتری دوچرخه‌ام فول تموم میشه و این چراغ عقبه هم کار میکنه، هم چراغ ترمزش کار. فعلا ترمز ما قطع سر این که داریم اینا رو وصل میکنیم، ولی هم ترمزش کار میکنه، یعنی ترمز میگیریم و دوچرخه روشن میشه. همین که حالت عادی تو شب چراغای نور بالای موتور یا ماشین که میگم مثل اون مثلا روشن میشه. و خب ویدیوش هم گذاشتیم رو کانال، اگه دوست دارید برید اونم ببینید. این شده از داستان اگزوز ما که ببینیم چقدر میتونه کار بکنه، شاید هم کار نکنه و به مشکل بخوره. الان مطمئنم خیلیتون قراره داخل کامنت ها بگید که خب مگه تو نمیدونستی که اگزوز آماده دوچرخه هم هستش؟ بچه‌ها میدونم که اگزوز داریم که واسه خود دوچرخه است و حتی ویدیوش هم گرفتیم که اصلا کارت داره و خب میتونین کارتا رو وارد بکنید رو پرهای دوچرخه. وقتی میچرخه صدای اگزوز واقعی تولید میکنه. توی دیجیکالا و 500 تا فروشگاه اینترنتی دیگه هم هستش، ولی خب بخوایم صدای بیشتر از اون تولید بکنیم باید چیکار بکنیم و بخوایم صدای موتور کاوازاکی رو در بیاریم باید چه حرکتی بزنیم؟ فعلا که داریم با 4 تا آیتم مثل دوغ تست میکنیم که البته این ساده ترینشون، آیتم‌های بعدی هم میارم اونها هم باید تست بکنیم، ولی فعلا ببینیم که با این شکل راه رفتن جواب میده یا نمیده. ولی من حس میکنم که این هم صدای خوبی در نیاره. اصلا فکر کنم دوچرخه حرکت نکنه، من نمیدونم، ولی امیدوارم که به این ترمز آسیب نزنه. خب بچه‌ها من از همینجا قراره استارت بزنم. نمیدونم چقدر منو توی دوربین دارید، من قراره از همینجا استارت بزنم. امیدوارم که با دوچرخه ملق نزنم بخورم زمین، چون اصلا معلوم نیست که این کار میکنه یا نمیکنه و بریم ببینیم چه جوریه. او مای گاد. صدای بنز داره در میاره، ولی پشمام لایف هکامون داره جواب میده. او مای گاد. او مای گاد. بچه‌ها کنده مثل این که، ولی باز پشمام با اینکه از جاش در اومده باز داره صدا میده از خودش. دوغش هم ریخت. آی کثافت چه لهجه‌ای گرفتم. یه بار دیگه تست بکنیم، با خوشم اومد واقعیت. اینو میتونیم برای اینکه صدای بیشتری تولید بکنه بست بزنیم، چسب بزنیم که وایس سر جاش. ولی برام خیلی جالبه که اصلا همچین چیزی میشه یا نمیشه. بریم یه بار دیگه تست. داشتم میافتادم زمین.
کند، مثل اینکه میکنه واقعا کاریش نمیتونیم بکنیم. و خب بچه‌ها دلیل خراب شدنش هم اینه که پوستش کلا از بین رفته و باز حالا با این وجود داره کار میکنه. هر چیه باز خیلی برام عجیبه که داره کار میکنه، پشماتون بریزه. در کل چیز جالبیه. بزنید بریم سراغ آیتم بعدی. آیتم بعدی که من تو ذهنمه یه چیز جالب تره. قراره که با یه کارت ویزیت یا از این کارتایی که میگه مغازه مثلا میخواد برای تبلیغ مغازش بهت بده میگیری. رایگان هم هست واقعا، هیچ هزینه‌ای نداره. تو بگو 1000 تومان، فقط کافیه که بری توی یه مغازه‌ای بگی من میخوام شما رو معرفی بکنم به فلان رفیقم فلان مثلا یه دونه کارت ویزیت به من بده. یارو هم بهت میده به صورت رایگان. اینو میاری و روی دوچرخه تستش می‌کنی و درستش هم همینه. الان باید ما اگه اشتباه نکنم اینو بذاریم اینجا. امیدوارم که کار بکنه همچین حرکتی که می‌خوایم بزنیم. شدم کار نکنه. یا اسم می‌کنم اینجا هم بذاریم بهتره ها. نمیدونم. ولی اینجا هم خوبه. ولی فکر نکنم اونقدر صدای خاصی بده. میده به نظر شما؟ به نظر من که نمیده. ولی خب میتونیم با چسب بچسبونیمش اینجا. آره اینجا بچسبونیمش بهتره. اصلا چسب من کجاست؟ کسی میدونه؟ قطعا کسی نمیدونه. دارم بگردم چسبم پیدا بکنم. باز نیازمون رو میتونه حل بکنه. خب بچه‌ها باید الان نمیدونم از این طرف فصلش بکنم. ولی من اسم می‌کنم در کل این ور فصلش بکنم خیلی بهتر باشه. ببین خوب کارو جمع کردم. واقعا باید بهم بهترین ریت و نمره رو بدیم. ببین یعنی این چجوری نشونتون بدم؟ ایناش این الان کارت هست که ما اینجوری چسبش زدیم. این هیچ جوره وصل نمیشد. من اومدم یه دونه چسب از اینجا کشیدم تا اینجا، بعدش اومدم یه دونه از این بغلاش کشیدم به اینجا این شکلی، یه دونه هم از این ور به این ور، بعدش اومدم چیکار کردم یه دونه دور اینا زدم، اینایی که اینطوری خطی اومده، یه دونه هم این ور زدم که وقتی بچا چرخ میچرخه اختلالی ایجاد نکنه توی عمل کرده چرخیدن چرخ. اصلا بازم نمیدونم مقدار خم‌پذیری این کارت چقدره، ولی خب بریم الان ما هم دیگه تستش بکنیم، سوارشیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. Let's go. خب بچه‌ها ما از اینجا استارت می‌کنیم ببینیم که چه صدایی میده. Let's go. فعلا که دارم باش حرکت میکنم هیچ صدای خاصی رو نمیده و هیچ صدایی نمیده واقعا. هیچ صدایی نمیده. شما صدایی میشنوین؟ و متاسفانه این عملیاتمون با شکست روبرو شد. ولی نه به همین راحتی هم هیچی شکست نمیخوره. و بچه‌ها میرسیم به آیتم بعدیمون. آیتم بعدیمون چیزی نیست جز آیتم آخرمون. منتها قبلش باید یه کاری بکنیم. مطمئنم قبل اینکه بریم سراغ آیتم آخر همتون میخوام بپرسین که این اگزوزا برای چیه، اصلا این اگزوزا کاربردشون چیه؟ اینا اصلا مال موتورن و خب این نمایشی که گذاشتم رو دوچرخه. از اون یکی اگزوزای پلاستیکی هم داشتم ولی خیلی خز بودن. ولی این اگزوزا در آینده قراره خیلی باشون کارو انجام بدیم. داخل 2-3 تا از ویدیوهای بعدی قراره که از این اگزوزه هم بک فایر بگیریم و اینکه اگه ویدیوها رو لایک بکنید یه دونه گاراژ بگیریم دیگه، از این حیات خدافظی بکنیم. کم کم خسته شدیم. اینم از آیتم جدیدمون. قراره که اینو بذاریم پشت دوچرخه و تستش بکنیم. این دیگه تهشه. یه دونه آب معدنی مساوی با صدای خاور. ببین اصلا آب معدنی کلا کاوازاکی رو میذاره جیب عقبش، اصلا اهمیت نمیده. یه دونه آب معدنی واقعا مساوی با صدای خاور، جدی میگم بهتون. ما باید اینو سفت‌تر بکنیم. این دیگه رد بشه این تو دیگه داستان تمومه، کلا تموم شده است. یعنی چی میگم؟ این دیگه الان رد شد اینجا تمومه، یعنی فاینال شد کار. حالا اگه ما یه اپسیلون یه کم باد داخل آب معدنی رو کم بکنیم مقدارشو خیلی جالب تر میشه. صدای فراری میداد، الان که کمش کردیم صدای لامبورگینی قراره بده.
صدای دوغه خیلی بیشتر بود. واقعا توناژ صدایی که اون دوغه داشت تولید می‌کرد اصلا یه لول دیگه بودش. ویدیوی امروز به نظر خودم ویدیوی جالبی شد، ولی میتونست بهترم باشه. ممنون که تا اینجای ویدیو رو اومدید و مرسی از همتون که نظراتتون رو وقتی که گفتم چه ایده‌ای دارید میخواید کامنت بکنید برام، چون واقعا نیاز دارم به نظرات شما. و لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی فعلا پیس اوت. دمتون گرم.